بیا یه دود بگیر فکرت باز شه. یکم حال میکنی، از این فکرها میای بیرون، عمیق‌تر میشی، به خدا نزدیکتر میشی، خلاقیتت فوران میکنه. این زمزمه ها، این وسوسه ها خیلی آشناست نه؟ انگار یک کلید مخفی وجود داره، یه راه میانبر برای فرار از روزمرگی و رسیدن به یه دنیای عمیق‌تر و رنگی‌تر. چه تا حالا این مسیر رو تجربه کرده باشی، چه فقط از دور تماشاش کرده باشی، یا تا اگه کنجکاوی که بدونی پشت پرده این داستان چیه، ازت میخوام این چند دقیقه رو مهمون ما در کانال خودت یعنی بیدارگر باشی و برای حمایت از ما و گسترش این آگاهی کانال رو سابسکرایب و ویدیو رو لایک کنی. میخواییم با هم به یه سفر بریم، سفری به پشت پرده یکی از بزرگترین و فریبنده ترین سرابهای دنیای امروز. این ویدیو رو برای هر کسی که سلامتی و آگاهیش برات مهمه بفرست، چون قراره از یه دروغ شیرین حرف بزنیم که میلیون ها نفر رو توی خودش گرفتار کرده. فصل اول، دروازه های بهشت، وعده شیرین. همه چیز از یه وعده شیرین شروع میشه، وعده تجربه متفاوت. تصور کن یه شب آروم کنار دوستات یا تنها، یه موسیقی که دوست داری داره پخش میشه، یه نفس عمیق و چند لحظه بعد دنیا عوض میشه. انگار یه نفر تمام فیلترهای خاکستری دنیا رو برداشته، رنگها زنده تر میشن، صداها عمیق‌تر به گوش میرسن و یه پیتزای ساده مزه بهترین غذای عمرت رو میده. افکارت شروع میکنن به پرواز کردن، به جاهایی میرن که قبلا حتی فکرش هم نمیکردی. یهو یه درک عمیق از یه فیلم پیدا میکنی یا یه لایه جدید از یه آهنگ رو کشف میکنی. حس میکنی به راز کائنات پی بردی. یه صدایی تو سرت میگه خودشه. این همون حس وصل شدنه. این دروازه حقیقته. این حس بد جوری آدمو مسحور میکنه. نه فقط خود حالت، بلکه اون قولی که بهت میده. با خودت میگی این راه میانبر منه برای رسیدن به روشنایی، این ابزار منه برای خلاقیت، برای عمیق شدن. و این داستان جدیدی نیست. قرنهاست که این گیاه با معنویت و هنر گره خورده. از عارفای قدیمی که بهش میگفتن گیاه مقدس تا هنرمندای امروزی که اون رو منبع الهامشون میدونن. انگار یک کلید جادوییه که قفل‌های ذهن رو باز میکنه. این ماه عسل ماجراست، دورانی که حس میکنی یک کشف بزرگ کردی. اما سوال اینجاست، آیا این دروازه واقعاً به بهشت باز میشه یا فقط یه در خوشرنگ و لعابه که پشتش هیچی نیست؟ فصل دوم، پشت پرده شیمیایی. مغز در مهمانی. بیا برای چند لحظه از دنیای حس و حال فاصله بگیریم و ببینیم علم چی میگه. اون حس سرخوشی و اتصال جادو نیست، یه اتفاق کاملا شیمیاییه. ماده اصلی فعال توی ماریجوانا یعنی THC مثل یک کلید غریبه وارد قفل‌های مغزت میشه. این کلید قفل گیرنده‌هایی رو باز میکنه که بهشون میگن گیرنده‌های کانابینوئید. این کار باعث میشه سیستم پاداش مغزت با دوپامین شستشو داده بشه. دوپامین هم همون هورمون لذت و انگیزه است. همون حسی که موقع عاشق شدن، برنده شدن یا خوردن یک غذای خوشمزه تجربه میکنی. خب معلومه که حس فوق‌العاده‌ای داره. انگار مغزت یه مهمونی بزرگ راه انداخته و تو مهمون ویژه اون هستی. اما مشکل اینجاست، مغز ما برای این حجم از دوپامین مصنوعی و بی زحمت طراحی نشده. وقتی این اتفاق مدام تکرار میشه، مغز برای حفظ تعادل شروع میکنه به کم کردن حساسیت گیرنده هاش. یعنی برای رسیدن به همون حس اولیه به مقدار بیشتری از اون ماده نیاز پیدا میکنی. این شروع یک چرخه معیوبه. کم کم چیزایی که قبلا حالتو خوب میکردن دیگه اون لذت سابق رو ندارن. یه گفتگوی عمیق، یه موفقیت کوچیک، دیدن یه منظره زیبا، مغز دیگه برای این لذت‌های طبیعی و سالم دوپامین زیادی آزاد نمی‌کنه، چون به اون مهمونی‌های بزرگ عادت کرده. آستانه شادی مغزت تغییر می‌کنه و یهو می‌بینی برای اینکه فقط حس نرمال و بی‌حوصله نبودن داشته باشی بهش نیاز داری. اون مهمونی اولیه حالا تبدیل به یه نیاز دائمی برای فرار از خماری شده.
و بعد اون مه از راه میرسه، اون حالت گیجی و سردرگمی. وسط حرف زدن رشته کلام از دست در میره، تمرکز کردن روی کار ساده سخت میشه. اینها علائم اینه که هیپوکامپ مغزت، یعنی مرکز حافظه و یادگیری، تحت فشاره. این فقط فراموشی نیست، این یعنی از دست دادن شفافیت ذهن، یعنی از دست دادن تیزترین ابزاری که برای رشد و موفقیت داری. فصل سوم، تله معنوی، یعنی قفس طلایی. حالا بیا عمیق‌تر بشیم، چون این داستان فقط به شیمی مغز محدود نمیشه، این به روح تو مربوطه. خیلی این مسیر رو با نیت رشد معنوی شروع میکنن. فکر میکنن این گیاه یه استاد یا راهنماست که کمکشون میکنه عمیق‌تر بشن. اولش هم همین حسو میده. حس میکنی داری پرواز میکنی، به یه سطح بالاتر از آگاهی میرسی. اما به مرور اون حس سبکی تبدیل به یه وزنه سنگین میشه. مثل یه مهر غلیظ که روی روحت میشینه و جلوی دید قلبت رو میگیره. چرا؟ چون بیداری واقعی از دل حضور و شفافیت بیرون میاد. از روبرو شدن با خود واقعیمون، با ترسامون، با استرابهامون، با سایه هامون. سخته، گاهی دردناکه، اما اینجوریه که قوی میشیم، اینجوریه که نور درونمون شعله‌ور میشه. اما ماریجوانا یه راه فرعی نشونت میده، یه میانبر. اون حسای خوب بیداری مثل حس اتصال، سرخوشی و بصیرت رو تقلید میکنه بدون اینکه تو زحمتی براش بکشی. این مثل اینه که به جای کوهنوردی و فتح قله سوار تلکابین بشی. منظره از اون بالا شاید همون به قشنگ باشه، اما تو اون قدرت، اون استقامت و اون لذت واقعی فتح رو به دست نیاوردی. و اون رویاها چی شدن؟ دنیای خواب یکی از مهمترین راههای ارتباط ما با ناخودآگاهمونه، جایی که روحمون با همون حرف میزنه. تحقیقات نشون میده مصرف مداوم ماریجوانا چرخه خواب رم که رویاها در اون اتفاق میفتن رو مختل میکنه. برای همین خیلی از مصرف کننده ها دیگه رویاهاشون رو به یاد نمیارن. اون دنیای درونی رنگارنگ و پر از رمز و راز تبدیل به یه صفحه خاکستری و ساکت میشه. این هزینه روحانی ماجراست، خاموش شدن صدایی که قرار بود از درون خودت راهنمایی کنه. فصل چهارم، دود فرهنگی. چرا اینقدر عادی شده؟ خب اگه اینطوری هست، چرا اینقدر عادی و حتی باحال به نظر میاد؟ چون ما توی دود فرهنگی غرق شدیم. از آهنگ‌ها و فیلم‌ها گرفته تا شبکه‌های اجتماعی همه دارن این پیامو میدن که این یه چیز بی خطر، خلاقانه و حتی معنویه. یه صنعت چند میلیارد دلاری پشت این ماجراست که با قدرت داره روایت این فقط یه گیاه طبیعی رو ترویج میکنه. اما طبیعی بودن چیزی دلیل بی خطر بودنش نیست. بعد فشار اجتماعی از راه میرسه. توی جمع دوستات وقتی به تعارف میکنن و رد میکنی، یه جوری نگاهت میکنن انگار بازی رو خراب کردی. این جو مهمانی، این فشار مثل بقیه بودن خیلی‌ها رو توی این مسیر نگه می‌داره، حتی وقتی ته دلشون میدونن یه جای کار میلنگه. این دود فرهنگی باعث میشه علائم خطر رو نادیده بگیری. اون اضطراب ناگهانی، اون حمله‌های پارانویا، اون کم شدن انگیزه، همه رو توجیه می‌کنی. به خودت میگی نه، اینا بخشی از مسیر رشده. اما ته قلبت اون صدای آروم، اون شهود درونی داره بهت میگه یه چیزی سر جاش نیست. فصل پنجم، مسیر شفافیت، بازگشت به قدرت درون. خب برای کسی که تا حالا این مسیر رو نرفته باید بگم تو چیزی رو از دست ندادی. تو قدرت طبیعی خودت رو حفظ کردی. و برای کسی که توی این مه قدم گذاشته خبر خوب اینه که راه بازگشت همیشه بازه. تو از این سراب خیلی قوی تری. بیداری واقعی به هیچ عصایی نیاز نداره. اون همین الان درون خودته. و این راه بازگشته. 1. با نفست آشتی کن. تنفس پل بین جسم و روحه. هر وقت حس کردی ذهنت آشفته است، فقط چند دقیقه روی نفس تمرکز کن. 4 ثانیه دم، 4 ثانیه حبس، 6 ثانیه بازدم. این ریتم سیستم عصبی تو رو آروم میکنه و به مغزت اکسیژن خالص میرسونه. این آرامش واقعیه، رایگان و همیشه در دسترس.
2. با خودت خلوت کن. مدیتیشن قدرتمندترین تمرین برای رام کردن ذهن سرکشه. قرار نیست کار خاصی بکنی. فقط 5 دقیقه در روز یه جای آروم بشین و به افکارت نگاه کن. بدون اینکه درگیرشون بشی. مثل دیدن ماشین هایی که از یه اتوبان رد میشن. تو فقط کنار جاده نشستی و تماشا میکنی. این تمرین به مرور فاصله‌ای بین تو و افکارت ایجاد میکنه و تو رو به جایگاه شاهد برمیگردونه. 3. بدنت رو به حرکت در بیار. انرژی باید جریان داشته باشه. ورزش، یوگا، رقص یا حتی یه پیاده روی ساده در طبیعت انرژی های گیر افتاده در بدنت رو آزاد میکنه و بهت حس سرزندگی و قدرت میده. 4. این راه رو تنها نرو. با یه دوست قابل اعتماد حرف بزن. اگه لازمه از یه متخصص کمک بگیر. و بدون که اینجا در جامعه بیدارگر تو تنها نیستی. تجربتو توی کامنت ها بنویس. ما اینجا هستیم تا به هم کمک کنیم و از هم یاد بگیریم. حرف آخر، دعوت به اوج. این فقط یک ویدیو در مورد ترک یک عادت نیست. این یک دعوتنامه است. دعوتی برای بازگشت به قدرت اصیل درونت. بیداری تو فقط برای خودت نیست، برای تمام دنیاست. هر بار که تو شفافیت رو به جای مه انتخاب میکنی، یه چراغ روشن میکنی که میتونه راه رو برای بقیه هم روشن کنه. دنیا به ذهنای شفاف، قلبهای بیدار و روحای قدرتمند احتیاج داره. شراب ماریجوانا زیبا و فریبنده است، اما تو قدرت این رو داری که ازش عبور کنی و به چشمه آب واقعی برسی. اون چشمه درون خودته. این ویدیو رو برای هر کسی که دوستش داری و فکر میکنی به شنیدنش نیاز داره بفرست. ممنون که تا آخر ویدیو همراه ما بودی دوست من. در پناه نور الهی و بیدار باشی.